تو کیستی؟ من مهربان. مهربان؟ همون مهربانی که شب همه تو رو میکفتند؟ ها مهربان. چرا گریختی؟ نه گریز. بیا یک سلام کنیم. او درسته как سلام کن. انا این خیلی سلام کردن در کار. نترس. گذرشین. نترس خونه خودتو نیکو. نزدیکتر شین. شما اینجا چی کار میکنید؟ خواب میکنم تا شب. باز خواب میکنم. بعد میخیزم. باز خواب میروم تا وظیفه گرفتن. انا بعد با این یراق بوخ آدم نیست، کار بود. من با تو همراه ما میشوی. چی نام دارم گفتی؟ مهربان. مهربان؟ نه اکنون نام تو مهربان نه. نام تو رو دیگر میکنیم. نام تو مالش. شب بچه ها بیاین من با اونها تو رو شناس میکنم. مایلش؟ اکنون تو مالش ما. فهمیدی؟ فهمیدم. کسی یگان سوال ندارد؟ همه مسئله حل؟ نباشد التماس. همه از پی کار. همه به دکانهای خود دارید. مرحمت. همه از پی کار. تیز بجوین تیز. تمام تکنیکای گراژ یک قید کرده شده است. بوسولهایش در ورق اول گوش کن همش رو تختن فهمیدی؟ انا این 5 تراکتور، انا این 2 تا کمباین و ماشینی بارکشی اکای نعمت رو به سودامون. انا میخوام. خوب شده نیست اما چی اما؟ آقای نعمت میگوید که ماشین رو من خودم میخرم. خودم عبود کردم. برای یک موتور 1600 سوم از خود کرده است. بالون اینها چسبانده است. دولت مراد و انا همان نعمت ناس میگویی که و خوبی ماشین را آورده در گرش کلخاص ماند. فهمیدی؟ نباشد من با دیگر خیل گپ میزنم. یا با همان نرخ یا دیگر خیل نه. فهمیدی؟ حمزه کن اینجا بیا. گوش کن حمزه. با دولت مراد رفته از خانه نعمت ماشین رو گرفته میاری. فهمیدی؟ نه گیر زود باشید. روید زود. بیا یزن. سلام شاهنظر. خب گپ زن. چی گپ؟ شب بچه های الکساندر آمده بودن. آنها از من 10 تونه گندم و 5000 سوم طلب کردند. من باید تا سحر این مسئله را حل کنم. یک هفته پیش دوستک بچهش را نزدی من فرستاده بود با مکتوب. مکتوب از شتبی بالا 15 تانه گندم، 6000 سوم، 3 تانه برنج
دست و پاچکاشان شکسته با یک ماشین فرستادن. نمیدانم از ترس دیگر نولشان را به دهمان نخلاندن. لیکن از شنیدم آنها به همین نزدیکی به یک قوه کلان به ده ما هجوم کردنی‌اند. یراق جمع کردن در کار، یراق جمع کردن در کار. صفی بچه های محافظت چرا زیاد کردن در کار. شانظر در این مسئله بپروا باش، من به تو یاردم میکنم. رحمتی از نه. گوش کن. واخوری ساعت چند؟ با کی؟ با الکساندر. وای ساعتش رو نگفت. گفت که آدم روان میکنم بعد ساعتش رو معین میکنم. تاجدین گوش کن یزنه. من از صفی بچه های یراق و دست 5 نفر را به اختیارت میدیم. فهمیدی؟ آنها را استفاده کن، آدابشان را ده. دیگر به دهتان بر نمیگردن. تاجدین لبای از رفیقان خودت 3 نفر را انتخاب کن، همراه یزنم به دهشان میروی. فهمیدی؟ رو از پی کار شو. خوب شده است. شاهنظر میدونی چی، بعد من میخواستم در خصوص فرمای کلخوز صحبت کنم. یزنه به فکرم تو همین فرمای خریدنی قسمش به خودت میموند، انا بعد کار بود میشد. اساسش که من آدم بیگانه نه. وضعیت خلای در تمام گوشه و کنار سر و سامانه پگاه یا فردا حکومت که خودش رو گرفت پس دیر می شود. بعد دو تازش رو نمیگویی. فهمیدم یگانی لوجش میابیم. در آنجا هم بچه های خودی کار میکنن. گوش کنی از نه آخری هفته خبر گیر. مهربان خس همراه ما یگون چیز خور. کانی پیش من بیا بچه ها. از همین روز اعتباران نام این دیگر مهربان نه، نام این مالش. فهمیدید؟ فهمو. قده ها را پر کنید، برای نام نوش می نوشیم. مالش بارنه نامی ناس رحمان اینش با مالشته. گیر مالش. آپا جون من نوشیدن نمیتونم. بچه ها وای هنوز خورد است. منوشاد تو قوزیگی نکنو دمت گیر. نانوشه مجبور به دهانش میریزیم. منوشاد باز دختر باش شده است. امشب دوبار یک دختر زنگ زده بود. بچه ها مالش بچه ناست میگیرد. گیر کم گیر گله فهمیدم.
رفتیم و برید دیگه کار نیست. رفتیم. اینجا بیا. ها کنی بچه دینا چرا نامده؟ ها حاضر میری پیدا میکنی میگیری میارش فهمیدی؟ من میبینم اگر که نامد بعد میبینی ریشاخت هم میکنم فهمیدی؟ یک مشکل خبر گیرم. گوش کن روون دیگه ساعت 6 حاضر میشه اینجا فهمیدی؟ زود باش. نغمه ها؟ نغمه نکن. اوچا اوچا دیگر بچم تو چیکار کرده ایستاده ای؟ عقلت در جایش. عقلم در جایش. اوچا استغفرالله گوی بچم، توبه کردم گوی. آدم میکشم نگوی، آدم میکشم نگوی. التماس تو با این دوست بچه ها شریک نشو. عاقبت این کار خوب نیست بچم. میکشم. حرمت خدا چند کس هم میکشم. من خودم میدونم اونها کی هاین. اولا اوای عبدالمجید من دهیا. آه مرا نترسان، مرا عذاب نده بچه جانم. این کار رو نکن. وی مرا در معرکه ایزا داد. در نزد موی سفیدان نشین گفت. آنوای میرزا مراد برگادیر بر یک درزه علف مرا چنان زد. این خیلها بسیارند در سپیسکه من. ستای که میمونم 4 غاویس میگویم.
ایست بچم، ایست آخیر، ایست بچم. خدایا این چه روزی سیاه به سرم آمد خدایا. اکشی لعنتی ها. خانه بد نه، رزیدنسی ما می شود. مایور لبه گوشون مایور، یک بالا کن که صاحب این خانه از حبسخانه نبراید. شد، گپ نیست، حتما اجرا می شود. الکساندر، التماس، همون مسئله سردار شعبه میلیسا که حل می شود؟ پروانه کن، حل می شود. تشکر. با ما یگون سپارش دیگر باشد مرحمت. نه، همش نقص. ایستا. کماندیر با پسرش چیکار کنیم؟ میدوند که پدرش در کجا؟ با فکرم نه. نمیدوند. جیغ زن. خیز رفته. کو جگیت بیا یک سلام کنیم. سلام. نامت چی؟ مهربان. مهربان. آفرین. اوه کنی گیر. نه رحمت. نمیخوری. گوش کن. مهربان، ما در خانه شما زندگی میکنیم. فهمو؟ ها فهمیدم. اگر همسایه ها کی بودن ما رو دانستن خواهند با من گپ زن. حسابشان را میابم، میکشم، نابود میکنم. فهمو؟ ها فهمیدم. انا این حولی باشد اکنون پورا در اختیار ما میشود. فهمو؟ ها. پگاه ماشین های ما میآیند. تو سیر فاش نکن. اوش را دیدی؟ نه. آفرین. انا تو کار گپای مرا نمیشنوی. کر گونگ. اگر سیر فاش کنی من خودم تو رو میکشم. فهمو؟ ها فهمیدم. آفرین. قانونهای ما از قانونهای حکومت زورترند. آدم برای ما قدر ندارد. پشه. فهمیدی؟ آفرین. انا پدر در کجا؟ میلسا بردن. همه شنیدم. او را به طبابت خانه بردن. طبابت میکنند. لیکن وای برمیگردد. غمی جانی خودت را خور. با گپ ما میگردی. هم چیزی که ما گوییم تو همون کارا میکنی. فهمو؟ فهمیدم. آفرین. آفرین. گوش کنید. با او یگان کس دست نبردارد. اگر فهمم جزا میدیم. اطاعت. نه در همان خانه شای خورد جای کنید. تمام شرایط را مهیا کنید. فهمو؟ فهمو؟ فهمو. گوش کن جوره. تو به این
سر و لباس نوخر خوب شده است. راو. راو حسینویچ، آن مبلغی که شما گرفتید خود الکساندر داد و خوش کرد که بدمست نازمی است که همون هر چیز زیادتر در حبس خانه تا نگاه دارید. گوش کن مایور، خودت میدونی که تمام کار ما از روی قانونه. ما او را راست از شعبه میلیسا به اینجا آوردیم. شکایت کند چی میشود؟ شما پروا نکنید، وی هیچ کس ندارد. خویش و تبارش هم از وی رو گرداندند. هرچی نباشد حجتهاش را تخت کنید. خوب. فهمو؟ نزنید من گناه ندارم، به حرمت خدا نزنید، من گناه ندارم. کماندیر او رو آوردیم. چرا امیروف را رنجاندی؟ دشنام دادی؟ بی آبرو کردی؟ ای به خدا شد، پسرم را زد، قریب میکشت. اگر دروغ گویم مسلمان نباشم، به خانه ای در حلالم قسم میخورم. از مردم پرسد اگر باور نکنید. بس است! دم تگیر! تو با این گناهت را شستن نمیتوانی، فهمیدی؟ به حرمت خدا من گناه ندارم. مهربان اینجا بیا. لابا کنی برایش بمیز. چی؟ برایش بمیز گفتم. تو چی؟ گپی مرا نمیشنوی؟ برایش بمیز گفتم. معلش من برای چی تو را به اینجا آوردم؟ که تو با چشم خود بینی، عادت کنی
چکل ما این پدرسک ها را بزانو میزنیم، نصف میکنیم، نابود میکنیم. فهمیدی؟ نفهمیدی؟ خیلی گوش کن. من با او چکار کنم؟ جواب دیم. جواب ده. جواب توبه کردم. به خدا به امیر دیگر کار دار نمیشم. میرم و زانو میزنم و حضور میپرسم. حضرت خیز. تشکر. تشکر. راه. تشکر.